دوست اسم پویا و خوش اومدین به این ویدیو. بچه تو این ویدیو اومدیم ببینیم کدوم ما بیشترین دمیج رو به پلیر میده تو حالتی که هیچ زرهی نداشته باشه و این ویدیو از کانال واچ گیمه و بریم ببینیم کدوم ما بیشترین دمیج رو داره. خب بچه از دمیج پایین شروع میکنه تا دمیج بالا. لاما که کلا تا وقتی کاریش نداشته باشی کاریت نداره، وقتی که بزنیش دیگه به توف میکنه که کلا هم یه نصف قلب ازت میبره که واقعا چیزی کمیه. سیلورفیش هم باز زیاد به درد نمیخوره برای کشتن پلیر، من اینکه دیگه خیلی جونت کم باشه، اونم باز نصف قلب همرزه لاماست. اسپایدر 1.5 قلبه و منطقی تا اینجاش. فانتوم هم باز 1.5 قلب. اندرمایت هم 1.5 قلب. خب عنکبوت سمی علاوه بر اینکه 1.5 قلب ازت میبره به سم هم میزنه که اونم جداستن جونتو کم کنه. زنبور هم همونطوریه. البته زنبور هم تا وقتی کارش نداشته باشی بهت دمیج نمیده. دلفین هم مگه دمیج میده؟ پس من فکر میکنم دلفین فقط داخل آب که بری بهت افکت سرعت میده. نمیدونستم دلفین هم دمیج میده. بچه اگه اینو میدونین واقعا تو کامنت ها بگید اینو نمیدونم دلفین دمیج میده یا نه. بیبی زامبی که سوار فکر کنم کلا منظورش بیبی زامبیه. بیبی زامبی هم 2 قلب دمیج میده. خب ولی خب سرعتش با سرعت موشک هم برابری میکنه. خب زامبیای دریایی 2 قلب دوباره. شالکر هم باز 2 قلب. این زامبیای صحرایی 5 قلب. 2.5 قلب. 5 تا نصف قلب. بچه من نمیدونستم زامبیای بزرگ از بیبی زامبی بیشتر دمیج میدن. خب زامبیا که کلا همشون 2.5 قلبن. خب اسکلتون هم باز 2.5 ولی خب وقتی تیرکمون داره میتونه از راه دور بزنه و این رو مخه. آره پاندا هم وقتی بزنیش بعد میره 3 قلب دمیجشه. سگ وحشی هم خوب دمیج میده. خب یه بچه اسلایم و این موبایل داخل ندر هم اندازه دمیج. فکر کنم اونایی که داخل ندرن دمیجشون بالاتره. پلیجر هم باز 3 قلبه. ویچ هم باز 3 قلبه ولی خب پوشنی که بهت میزنه علاوه بر اون 3 قلب باز جونت هم کم میکنه. کلا سمیت میکنه دوباره جونت هم کم میکنه. هی بچه اسکلتونی که سوار عنکبوت باشه 4 قلب دمیج میده. بچه اینا هیچ کدوم فعلا نمیتونن وان شات کنن. خب بچه نمیدونستم، فکر میکردم همه خرسا با هم اندازه است، یعنی پاندا و خرس قطبی فکر میکردم هم اندازه است دمیجشون داخل مانکر، ولی انگار خرس قطبی دمیجش بیشتره. خب بلیز هم داخل ندره که بچه علاوه بر این دمیجی که میده دوباره آتیش هم میگیره که اونم باز جدا دمیج میده. خب گاردین هم باز 4.5. بچه ایووکر همون چی وکساش حساب نیست اینجا. وکسا دمیج جدا دارن اگه اشتباه نکنم، که اینجا اون دمیجی که از زیر پا چیز در میاد و میزنتت اون حسابش کرده جز دمیج ایووکر که 4.5 قلبه. اگه سپری نداشته باشی یا زرهی دمیج میده، دمیج زیادیه. اندرمن هم که آره با 2 ضربه اگه چیزی نداشته باشی میکشتت. اندرمن واقعا قویه. خب زامبی پیگلین هم باز با 2 ضربه میکشتت. 6 تا جونت هم میبره. بچه این موقع واقعا من تا حالا ندیدمش که ایگار باید یه زامبی پیگلین بیبی زامبی پیگلین بیاد داخل اوورورلد بشینه سوار یه دونه مرغ. اینو من واقعا تا حالا ندیدم و چیز باحالی به نظر میاد و بازم 6 قلب دمیج میده. زامبی دریایی که ترایدنت داشته باشه، ترایدنت کلا دمیج 6 تاست. آره منطقی خیلی زیاد ترایدنت. الدر گواردین هم که از گواردین عادی باید بالاتر شه. خب بچه ویدر اسکلتون هم که علاوه بر اون دمیجی که میده باز یه جور حالت سم بهت میده که قلبت سیاه میشه، اون دوباره جونتو میبره. وکس هم اینجا 13 تا نصف قلب که همون میشه 6.5 قلب. ویدر اسکلتونی که سوار عنکبوت باشه 15 تا نصف قلب که همون چند تا قلب میشه 7.5 قلب میشه دمیج. چه سریع رسیدیم به اندر دراگون. یعنی بچه اندر دراگون فکر کنم منظورشون توفشه یا چه همون توفشه احتمالا آتیشیش که میزنه. بچه
یعنی اگه بدون زره هم باشیم وان شات نمیشیم با ضربه اندر دراگون. اگه پرتت کنه به تو هوا وقتی برمیگردی وان شات میشی. من فکر میکنم اندر دراگون خیلی بالاتر باشه. خب اونم همون چیز 7.5 قلبه. روجر 9 تا قلب دمیج میده. ویندیکیتور اینقدر بلوس دمیج. وکس وان شاته. خب بچه وکس با یه ذره میکشه. آیرن گولم هم بچه آیرن گولم معمولا مثلا اختلاف دمیج خیلی باز، یعنی بعضی وقتا خیلی پایین دمیج میده، بعضی وقتا یه دفعه وان شات میکنه با زره آهنی هم که فکر کنم بالاترین حالتشو گذاشته اگه اشتباه نکنم. ویدر هم که آره بچه ویدر 68 تا نصف قلب دمیج میده علاوه بر اون پوشن، یعنی سم خودش هم داره چون که دیگه همون از ویدر اسکلتون درست میشه، از سر اون باید این حالتش هم داشته باشه. چون خیلی بالاست. کریپر تو حالت عادی بهتر که اینقدر دمیجش بالاست. اون شارج کریپر داره شنیده بودم. خب بچه بالاترینش هم شارج کریپره که 145 تا نصف قلب که میشه 70 خورده تا قلب کامل. خیلی زیاد دمیج میده و بچه من شارج کریپر تا حالا از نزدیک ندیدم، ولی خب واقعا از اینا فرار کنید، اینا خیلی خطرناکن اگه بترکن. خب بچه اگه از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما ویدیو لایک کنید و تو کامنت ها بگین که بیشتر بسازم. خدا نگهدار.